سلام. فضا و به خصوص سفر به اون همیشه مورد توجه انسان‌ها بوده و در طول تاریخ داستان‌های زیادی در مورد اون گفته شده. معمولا وقتی جایی در مورد فضا و سفر به اون صحبت میکنن از موفقیت‌های اون، مثل پرتاب ماهواره اسپوتنیک تا رسیدن آمریکایی‌ها به ماه میگن، ولی همش اینا نیست. در طول تاریخ ماموریت‌های زیادی وجود داشتن که شکست خوردن و چه بسا افرادی که در این راه جونشون رو گذاشتن. امروز می‌خوایم به چند تا از این شکست‌ها بپردازیم. اولین شکست یا به اصطلاح فاجعه فضایی مربوط میشه به آپولو 1 در سال 1967. در این فاجعه 4 فضانورد ناسا در آتش سوختن. این فاجعه در انتهای آزمایش رخ داد و به طور کلی 4 دلیل باعث شکست این آزمایش شد. دلیل اول، استفاده از اکسیژن خالص در داخل کابین بود. در اون زمان به دلیل بی‌تجربگی و نگرانی‌های ناشی از تامین اکسیژن فضانوردان داخل فضا باعث شده بود که طراحی کپسول‌های اکسیژن رو داخل خود کابین انجام بدن که این امر باعث شروع آتش و گسترش اون شد. دلیل دوم، استفاده از مواد قابل اشتعالی مثل پارچه و پلاستیک داخل کابین بود که این مواد در برخورد با اکسیژن به سرعت آتش میگیرن و باعث گسترش آتش میشن. دلیل بعدی، اشکال در طراحی در ورودی بود. در ورودی طوری تنظیم شده بود که در حالت عادی به راحتی باز و بسته شه، ولی در شرایط اضطراری مثل آتش سوزی این در قفل میشد و فضانوردا داخل اون گیر افتادن و در آتش سوختن. و دلیل آخر، فشار زمانی به دلیل رقابت با شوروی بود. اگه یه مقدار زمان بیشتر داشتن میتونستن اینها رو بیشتر آزمایش کنن و این فاجعه رخ نده. بعد از این فاجعه ناسا مجبور شد حدود 20 ماه به بررسی ها و اصلاحات لازم بپردازه تا برای ماموریت‌های بعدی این فاجعه تکرار نشه. شاید یکی از دلایلی که آمریکایی‌ها به ماه رسیدن همین فاجعه بود، چون بعد از این فاجعه بود که اصلاحات لازم برای ماموریت‌های بعدی انجام شد. خب دوستان، من موقع تطبیق متوجه شدم که اشتباه کردم برای شرح حادثه بعدی. حادثه بعدی سقوط فضاپیمای سایوز 1 شوروی بود که در همون سالی که آپولو 1 رخ داد اتفاق افتاد و این قبل از اون بود. اصلا این حادثه به این دلیل رخ داد که کل پروژه اشکال داشت، یعنی اصلا از همون اول صفحات خورشیدی درست باز نشد و فضاپیما با نقص در تامین انرژی مواجه بود و بعد از مدتی کل پروژه لغو شد و روس‌ها فقط به فکر این بودن که کومارف رو بتونن زنده به زمین بیارن. بعد از اینکه این فضاپیما 7 دور زمین رو زد، در دور 8م کومارف به شکل دستی موتورها رو بازگشت روشن کرد و فضاپیما با موفقیت وارد جو شد در یه زاویه مناسب. اما مشکل بعدی نقص در باز شدن سیستم چترها بود. چترها به درستی باز نشدن و فضاپیما با سرعت زیادی به زمین خاکی برخورد کرد و کومارف کشته شد و بعد از مدتی هم یه سری موتورهایی که 90 روشن شدن و کل فضاپیما ترکید و این پروژه با فجیع‌ترین وضعی شکست خورد. شوروی هم بعد از این حادثه مجبور شد چند ماه برای اصلاحات لازم ماموریت‌ها رو به تعویق بندازه تا به موفقیت‌های بعدی برسه. فاجعه بعدی شاید میشه گفت یکی از بدترین و فجیع‌ترین فاجعه‌های فضایی بوده، یعنی فاجعه فضایی چالنجر سال 1986. در این فاجعه 7 فضانورد ناسا جونشون رو از دست دادن. در این فاجعه شاتل فضایی در 72 ثانیه بعد از پرتاب منفجر و تکه تکه شد و این تکه ها به داخل اقیانوس سقوط کرد و در طی ماموریت طولانی این تکه ها از داخل اقیانوس بیرون کشیده شد. بیان یکم دقیق‌تر این حادثه رو تحلیل کنیم. در شب قبل حادثه دمای هوا به منفی 6 درجه رسیده و قندیل‌های یخ در سراسر سکوی پرتاب و روی خود سفینه هم دیده می‌شده. این دما باعث میشه که حلقه عایق ارتعاجی موشک‌های تقویت کننده سوخت جامد خراب بشه و درست کار نکنه. این سیستم برای اینه که زمانی که موتور موشک روشن میشه به دلیل گرمایی که وجود داره باعث انبساط بخش‌های مختلف میشه. اگه این گرما و این انبساط کنترل نشه میتونه باعث بازشدگی و ترک در قسمت‌های مختلف بشه و این دقیقاً همون اتفاقی بود که برای این سفینه افتاد. بعد از پرتاب دما حدود 2 درجه بود که باعث میشه قسمت‌های مختلف منبسط بشن و اون قسمتی که به سر نازل نزدیک، یعنی جایی که داره سوخت میسوزه، منبسط بشه و این انبساط و انقباض کنترل نشده باعث نشت هیدروژن و در 73 ثانیه بعد از پرتاب به دلیل کنده شدن یک تیکه از بال و برخورد اون به بدنه باعث نشت اکسیژن با فشار بالا شد و اکسیژن و هیدروژن در اینجا با هم ترکیب شدن و باعث انفجار کل این فضاپیما شدن. این حادثه 7 نفر از بهترین کارکنان ناسا جون خودشون رو از دست دادن. بعد از این حادثه ناسا مجبور شد 3 سال برنامه‌ها رو به عقب بندازه تا اصلاحات لازم رو انجام بده.
شاید اگه 2 هفته صبر میکرد این فاجعه اتفاق نمیافتاد و 7 تا از بهترین کارکنانش رو از دست نمیداد. آخرین فاجعه شاتل های فضایی مربوط میشه به فاجعه کلمبیا در سال 2003 که 7 تا از بهترین فضانوردهای ناسا جون خودشون رو از دست دادن. یکم دقیق‌تر این فاجعه رو هم تحلیل کنیم. در هنگام پرتاب یه تیکه 750 گرمی از فوم محافظ حرارتی مخزن خارجی، یعنی جایی که سوخت و اکسیژ کننده وجود دارن، کنده میشه و به بال چپ این فضاپیما برخورد میکنه و باعث میشه که موزاییک های محافظ حرارتی آسیب ببینه. با آسیب دیدن این موزاییک، زمانی که مأموریت تمام شد و میخواستن به جو برگردن، یه شکاف کوچیک به وجود میاد در بال چپ و فشار بالای هوا و دمای زیاد باعث میشه که کل سفینه متلاشی بشه و به داخل اقیانوس سقوط کنه. این حادثه باعث میشه که مأموریت‌های ناسا تا سال 2005 به تعویق بیفته تا اصلاحات لازم رو انجام بده. این 4 مأموریت از بزرگترین شکست‌های فضایی بودن که دلیل همشون هم عجله و سهل‌انگاری در طراحی و سیستم‌های مختلف بوده. شاید اگه فقط چند هفته زمان بیشتر می‌داشتن، مجبور نبودن که تأخیر چند ساله در برنامه‌هاشون رو تجربه کنن و بهترین کارکنانشون رو از دست بدن. نظر شما در مورد این فاجعه‌های فضایی چیه؟ آیا ارزشش داشته که این افراد جونشون رو بذارن در این راه؟ منتظر نظرتون هستم. به یاد همه کسانی که در راه علم قدمی برداشتن و باعث پیشرفتمون شدن. خدا نگهدار.